سلام، با 120 ثانیه با جام رسانه امید در خدمت شما هستیم. علی بهادری جهرمی در مراسم اختتامیه جشنواره جام رسانه امید اظهار کرد استقلال مداری که از اصلی ترین حوزه جنگ شناختی است، خط مقدم آن رسانه ها هستند. مشاور عالی فرمانده هوافضای سپاه پاسداران گفت از موشک‌های فتاح، سجیل و خرمشهر در عملیات وعده صادق استفاده نکردیم، بلکه موشک‌های نسل قدیم را به کار گرفتیم که همانها اراده ما برای بازدارندگی را نشان داد. مرتضی کارآموزیان مسئول سازمان بسیج رسانه گفت جام رسانه امید در واقع رقابتی بین اهالی رسانه است تا بتوانند به بهبود وضعیت امیدآفرینی و تولید خبر خوب و خوش در جامعه کمک کنند. سردار زهرایی 80 سال حقیقتی به نام کودک کشی در غزه به وسیله امپراتوری رسانه‌ای غرب مخفی ماند، اما به وسیله عملیات طوفان الاقصی این حقیقت در جهان آشکار و باعث بیداری مردم و حکومت‌ها شد. مدیرعامل فولاد اکسین گفت در دهه 80 شمسی دومین وارد کننده فولاد جهان بودیم، اما امروز به صادر کننده فولاد تبدیل شده ایم. معاون وزیر ارشاد یکی از نکات مهم برای هر رسانه وحدت آفرینی است. حدود 80% مردم موافق حمایت از مستضعفان جهان هستند. عنوان برترین سازمان بسیج رسانه‌ای کشور به خوزستان رسید. در حاشیه نخستین جام رسانه امید از سجاد بهمنی رئیس سازمان بسیج رسانه خوزستان به عنوان برترین سازمان بسیج رسانه‌ای کشور تقدیر شد. ممنون که همراه ما بودید. خدا نگهدار.